صبح چهارشنبه مدیر-омили شرکت ҳавоии United Airlines از مسافری азиятдида расман маъзаратхоҳӣ کرد و قول داد که مشکلро حل میکند. این در حالی بود که مуомилаи بعدی маъмурони United Airlines با یکی از مسافرانش موجی اعتراضها را علیه این شرکت هوایی ایالات متحده به اوج اعلا رساند. 10 اپریل ماموران امنیتی یونایتد ایرلاینز مسافری را که سیمای آسیایی داشت به زوری از هواپیمای پر از مسافر بیرون کردند. در نوار ویدیویی شاهدان دیده می شود که افسران صرف نظر از داد و فغان دست و پای مرد سالخورده را پیچانیده او را از هواپیما بیرون می کشند. این مسافر که اصلا طبیب 67 ساله بوده است همراه با همسرش با خط سیر 3411 از فرودگاه بین المللی اҳёи چیکاگو به شهر لوئیزویل کنتاکی پرواز میکرد. در هواپیما جای خالی نبود ولی شرکت میبایست برای چند خادمش جای نشست پیدا میکرد و وقتی داوطلب یافت نشد افسران از نیرو استفاده کردند. همه شرکت‌های هواپیمایی بلیط زیادتی می‌فروشند. صرف نظر از آن که یونایتد ایرلاینز در این وضع بدترین کار را انجام داد، تکرار می‌کنم که همه شرکت‌ها بلیط زیادتی می‌فروشند تا در صورت نآمدن بعضی مسافران در هواپیما کرسی خالی نماند. فاصله میان جلوگیری از جای‌های خالی و فروش بلیط زیادتی خیلی خرد است. در پیامی که مدیر-омили یونایتد ایرلاینز اسکار مونویس توسط شبکه اجتماعی توییتر نشر کرد، او اظهار تأسف کرد که شرکت‌های هوانوردی بعضا مجبور می‌شوند مسافران را از پرواز محروم کنند. پخش نوار ویدیویی با مسافری سر و رویش خونشار در سراسر دنیا به ویژه چین واکنش‌های تند را به وجود آورد. در یک شبکه اجتماعی چین این نوار را 130 میلیون نفر تماشا کردند. در شرح و تفسیرها بسیار اشتراکداران به صحبت یک شاهد این حادثه اشاره کردند که گفته است وقتی مرد را زوراً از هواپیما بیرون می‌کردند او تاکید می‌کرد که تنها به خاطر چینی بودنش او را از پرواز محروم کردند. بعد انتشار این خبر سهمیه‌های هلدینگ یونایتد کانتیننتال صاحب شرکت هوایی یونایتد ایرلاینز 4% پایین شد که طبق آمار غیر رسمی به $600 میلیون برابر است.